در مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای حجت الله مجدی، مسئول مطبوعاتی اداره عملیاتی و حمایوی ریاست جمهوری، و همچنین آقای محمد ابراهیم احمدی، یکی از اعتراض کنندگان. سلام و وقت شما بخیر، خیلی خوش آمدید مهمان عزیز. با بس آقای احمدی، میخوام بحث با شما آغاز بکنم. چرا شما را اضافه بست اعلام نمودن؟ خو تشکر دی تاسو نه، زه سلام تاسو ته تاسو همکاران تلویزیون ټولو مسئولین ته سلام وړاندې کوم. خدای دې تر ټولو نه مخکې د افغانستان کې یو سوله راولي، آرامي دی لوي چې د مغرب مظلوم ملت آرام شي، د جنګو دونه وروسته د هغې نه موږ خو تقریبا به د تصدي بنایي کې تقریبا چې مربوط وي وزارت شهرسازي وه، شل کاله، پنځه ویشت کاله، دېرش کاله، پنځه دېرش کاله، حتی موږ نفر لرو چې اته دېرش کاله خدمت کړی، هغه یې مې زه په بس کړی. موږ خدمت کړی دی تصدي کې په پنځه زره معاش باندې د تصدي موږ ساتلې ده. هر کارمند اوس پنځه زره نه نیولې، تا اته زره روپۍ زیات نه دی. موږ وساتله، موږ به دلته کار کوله، وظیفه مې اجرا کوله. دې ځای به چې ولاړو د شپې به موږ یوه غربي بله کوله، ځکه په پنځه زره اته زره معاش باندې موږ خپل اودونه کله ساتلی شوی، نه م شوی کولی. هغلته م یوه غربي بله کوله، د ماسختن هم کوله، د شپې کوله، تر څو د خپل اودونه وساتو او دغه تصدي بنایي وساتو. دا په تصدي بنایي موږ کارمندان ساتلې ده، تر اوسه پورې وستلې ده. وروسته د تقریبا نه میاشتې مخکې دا تصدی محول شوه اداره امور ته، واحد عملیاتی ته هلته محول شوه. دی بخاطر باندې چې دا تصدی ښه کار کړی او ښه کارکنان لري، ښه با تجربه کسان لري. دی بخاطر باندې تصدی جناب رئیس صاحب جمهور انتخاب کړه، محول کوم وغوته. وروسته موږ ته رئیس صاحب مخکې ضیاءالا شفق و هغه ولاړه، بیرته په یواز باندې وحیدالله محمود راغی. دی موږ ټول جمع کړو جلسې کې کېنولو. په جلسه کې راته وویل چې زه به د تاسې تشکیل او د تاسې معاشات ټول یوسان کوم حتما. موږ ډېر خوشحاله شوم، خدای دې اجر درکړم. دوی ته به پوکولاده ډوډۍ د ادارهمونه راتله، کباب، پلو، چلو او پیپسی و اندوانه ورسره. موږ په خپل پنځه زره یا شپږ زره یا اووه زره یا اته زره معاش باندې ولاړ بودې بازار نه، وچه ډوډۍ د چا څه خوړه؟ آیا په یو با موضوع هوا وی؟ آیا در رقم کار خو ما په مخ مسلمانانو په اسلام کې خو ما نه ولیدل؟ اکنون که شما اضافه بس نمودن علت چی هست؟ هر وقت موږ اضافه بس نبود، ما هم جریان براتون بگویم. بله، ما را انمی جناب رئیس صاحب گفته که ما شما را هم ماشتون هم یکسان میکنیم، نان تام مطابق نان ازی یک جا براتون یک جا میشن. آه، تشکیل در ماه اول جوزا آمد، رئیس صاحب جلسه گرفت، کلی ما کارمندان را جمع کرد، یا خوش خبر برای ما داد که کلتان خوب باشین، یکتان میزا بس نمیشوید، سر از امروز ماشتان هم اول است و تشکیلتان من یک سال شد. خب خیر ببینید، زنده باش، وعده گرم و نرم چرب ما داد، مردم خوش خوشحال شده که یک نپیزا باشد. بعد از دو ماه در ماه اول اسد تعینات آمد. تعینات که آمد که دیدیم که در تعینات 70 نفر 69 نفر نامش نیست. در این جریان 70 نفر کارمند مقرر کرده که ما اسناد داریم، 70 نفر کارمند مقرر کرده بدون که کارکردنی یک مد نظر گرفته شود. میشه می اسناد تن شما نشان بتین که 70 کارمند استخدام شدن؟ او اسناد خو در است تا اینا تا است مونجا مولو میشه. بله. مگر ما کسایی را به شکل نمونه آوردن که 66 سال است با 50000 ماچ او کلاده مقرر شده. بله. ما ایتور اسناد دارم. اسنادی اگر کارمندی ما اگر کی میگه که مثلا ما به تجربه بودم، بله. یک کسی که 30 سال کار کنه در جایی او به تجربه می باشه، تو که یک نفر ناوری دم یاری و ایره به شبات کتی ما تقسیم کده در وقت که برین از مردم کار یاد بگیرید. بله، تا شما اسنادایتان تنظیم میکنین از آقای مجدی میپرسیم. بله. آقای سوال مجدی خواستم. بله خیر، خیر. از آقای مجدی میپرسیم، میشه که شما پاسخ بتین علت اضافه بس نمودن این 69 کارمند در چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام دارم خدمت شما و خدمت انجینر صاحب و بینندگان تلویزیون طلوع نیوز. یک امر طبیعی است که وقتی که یک اداره یا یک تصدی از یک اداره به اداره دیگر انتقال می‌یابد، طبیعی است که در قسمت تشکیل از وام یک سلسله اصلاحاتی به وجود میاد که تصدی بنایی هم بعد از یک از اداره شهرسازی که در یک حالت ورشکستگی قرار داشت و قرار بود که به سکتور خصوصی واگذار شود، برای فعالیت بیشتر از او به اداره عملیاتی سپرده شد و در عین زمان برای اداره برای تصدی بنایی
در حدود 29 پروژه که یک پروژه از او در حدود 102 ساختمان داره که در تمام ولایات افغانستان انتظارگاه برای شفاخانه هاست. یک مثالش از ماند از این قصر دارلمان، قصر تاج بیگ و قصر بالاباغ و چند قصر دیگر. خواهی مجدی فایده تاش کنم این موارد امی باید سازی شد که باید در این تصدی اصلاحات می آمد و اشخاص در این استخدام می شد که بتانن از عهده ای کارا براین و این تمام از این کارهای ساختمانی با میارای عصری فعلی ای عیار است و باید کسایی که استخدام میشن، کسایی که این تعداد پروژه ها را که بی سابقه بوده در تاریخ تصدی بنایی ای را بتانن به شکل درستش پیش ببرن. این یک چیز معمول است و هیچ نه معمول است از یک نهاد 69 تن از وظایفشان برکنار شوند و یک شما بگوید به نحو اصلاحات است. نه هیچ کسی برکنار نشده. اضافه بست است در حال حاضر. اضافه بست است مگر امیال اموا ماش میگرند. مطابق به قانون کارکنان یا منتظر با ماش هستند. تصدی بنایی در نظر دارد تا اینکه و اداره عملیاتی تا اینکه بستای دیگه قراردادی که در پروژه ها در 34 ولایت ما پروژه داریم یا دوج توصیف شون. خب جدی من میخوام از شما بپرسم دقیقاً کمی اضافه بست به چی معناست؟ آیا این که دیگر شما در تشکیلتون جای ندارین که اینا کار بکنن یا که به این معنی اینا رو بگذارین کنار و افراد دیگر رو بیارین به جایشان که کار بکنه به همین معنا هستن؟ ببینین در تشکیل رسمی تصدی بنایی قسمی که پیش قبلا من تذکر دادم که نظر به حجم کار که فعلا وجود دارد در تصدی بنایی که هیچ سابقه نداره ایجاب میکنه که اشخاص که با تحصیلات عالی و تجربه با وسایل با مسائل عصری یا استخدام شوند و این هم کارهای ما را ما به هیچ صورت از دست نمیتیم یا برشان همی حال ماش میگرن از تصدی بنایی منتظر با ماش هستن طوری که قبلا ما تذکر دادم یا در پروژه هایی که زیر کار است در ولایات پروژه های تازه که به کار آغاز میکنه دوجه و شکل قراردادی به کار استخدام میشن. بله تشکر به شما برمیگردم. خواهی مهدی میخوایم که جواب شما رو داشته باشیم، میگن که افراد اینا آوردن در حال حاضر در بنایی که دارای تخصص باشن، تجربه باشن که بتونن کارها رو به پیش بره. آیا شما این تجربه و تخصص نداشتین؟ بله ما خو به وضاحت براتون میگیم که موضوع تشکیل کامد تعینات آمد ما در چیز نبودیم وقتی که تشکیل وسیع شوه تشکیل 170 نفر به 290 نفر زیاد شوه و ما بستم داشته باشیم تو چطور میگی که ما بسلط بودیم ما چیز نداشتیم که ما کار بکنیم این پروژه هایی که ما کار کردیم ریاست جمهوری کار کردیم امنیت پنجا کار کردیم دیگر جای کار کردیم آره امرای ما شما بودی که ما اینجا کار میکردیم تو چطور میگی گپ میزنی پروژه هایی که بسابقه است شما پروژه رو میگیری و قراردادی میتی ما هیچ خبر نمیشیم که مدگذاری تمام میکنیم کار تا اداری ما خلاص میکنیم و تو پروژه به قرار دادیم هنوز شما تخصص کار سر ما که مدگذاری سر ما خلاص میکنی کار اداری تا سر ما خلاص میکنی ما هنوز چیز تخصص ندارم 34 سال 35 38 سال که دیگه داره آدم کار تخصص نداشته باشه یکی دو ما براتون میگیم چی ضروری که میری سپید 60 سال تا به 50000 مش پا کلا تو وری دیده اداره ما نبودم همین شخص استخدام شدن به تازگی بله اجازه بدین آقای مجدی پاسخ بدن اجازه بدین آقای مجدی این فرد را که شما به تازگی استخدام کردین که تذکرهشان وجود داره دقیق است در این شک نیست که افراد تازه استخدام شده ما نمیتونم در 239 نفر که استخدام شده یک نفر ما و جزء یک اداره از اداره عملیاتی است اداره عملیاتی یک تشکیلات بسیار وسیع داره از خدمات و از بخش منابع بشری و منابع بشری تا سمنت و غوری و این تصدی بنایی که علاوه از این 100 در حدود 180 نفر کارمند قراردادی هم در 34 ولایت داره برخلاف
چیزی را که انجینیر سویدا داشتن تمام کارا یک یک نماینده در بالای هر پروژه ما در مقام مجددی این سند همه چیز واضح میسازه، مش از اینا هست، همه چیز از اینا ذکر است، بازم شما نمیتونین شناسایی بکنین؟ نه دقیق است سی که استخدام خب شده دقیق است اینا 69 سال دارن و با مش 50000 علتش ببینین یک تعهد داشته و اینا مگر تعهد ندارن و اداره عملیاتی ما یک چیز را میخوایم برتان بسیار واضح و سازم بله. کسایی را امرایشان است نگاه کردن و در به کار خود ادامه میتن که ما مثال میتیم قصر دارلمان باید در 5 سال کارش میشد مگر امی کارمند بنایی که شما بینمی سن میبینین او از صبح 6 بجه دو جا رفته تا 10 بجه شب مگر این 69 تن نمیتونست که از صبح تا شام اینا کار بکنن در حال که میگن اینا شبها هم کار کردن خب یک سلسله مشکلات وجود داشت ما این وعده را بر انجینیر سب میتم که امو اسناده که دارن این را بیارن بر رهبری نه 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 ای که خود از یا چیز شکایاتی که دارن هر کدام از این دوستای ما یک دلیل برای برکناریشان وجود داره برای اضافه بستیشان وجود داره مثلا از آقای احمدی رو ما می‌خوایم این دلیل اضافه بست بودنشان رو بپرسم از شما چی ما براتون یک مثال امیر دادم که نمی آدم را که شما با همین سن سال میگنی از 6 بجه صبح تا 10 بجه شب در پروژه کار اما این نمیتونه آقای ما جدی دلیل قناعت بخش باشه برای این کسانی که شما اضافه بست نمودین اونا را میتونه دلیل باشه لااقل من میخوام همین سوال از خود شما داشته باشم شما که با یک در حال حاضر کار میکنین در اداره عملیاتی ریاست جمهوری اگر شما را اضافه بست اعلام بکنن و بگن که شما نمیتونین شاید روز تا شب کار بکنین میتونه یک دلیل قناعت بخش باشه بر شما ما در صورتی که نتونم با همین معیارایی که فعلا بله. وجود داره و همین کاری که فعلا بله. جریان داره با همین تعهدی که فعلا وجود داره اگر به می شفافیت کار کرده نتونم طبیعی است که یا خودم باید کنار برم یا ای که اداره مرا کنار میزنه بله آقای احمدی میگن که شما شاید نتونین از صبح تا شام کار بکنین و این یکی از امو علتهایی است که شما اضافه بست شدین و این اسناد شما هم نمیپذیرنش خب ما خیری به شکل نمونه آوردیم که دو تا دیگه هم امروی به 40000 مش مکرر کرده ریسپیدار را آوردیم امیر نمونه بله. جوانا را ما نه آوردیم ریسپیدار را به شکل نمونه ما آوردیم ما میگیم که ماش ما خوب گفتن که ماش ما 5000 و 8000 بود نی پروژه بله. کم داشتیم به خوب صحیح دقیق مورا کار میکردیم بله وقتی که عملیاتی کتی ما یک جا شد هر انجینر ما با 3-4 پروژه توضیح کرد به این خاطر که نپرای از یان نمیپامید نپرای ما را کشیم توضیح کرد با 3-4 پروژه به کتبایش هم است که انجینر ما به او کار یاد بته به او کار یاد بته به خاطر که نپر مرا یک از نپرای ازی بر ما میگه که اما علی هم چی را میگه علی هم چی را میگه؟ بله خود تو خودت فکر کو این تخصص داره نپرای جناب رئیس صاحب بنایی 15 نفر از کاری به خود آورده عامل تحیه است بیادرزاده ایش است بله مدیریت دروازه از معاین پنیس اداریس از عامل پلان اگر از یک طرف مردم نبود تقریبا 100 نفر یک نیم صدر از یک طرف ای مردم نبود از خودش نبود از کاری بهش نبود ما ملامت در غیر از اون ما پیش رئیس صاحب رفتیم رئیس صاحب گفتن که ما خی کار نمیمونیم تا که این کار به سر نرسون ظلم شده همین یک منون اولاد ما را گرفتی تو که ما زیاد شد تو نفرای خدا آوردی بله آقای مجدی به شما برمیگردم این اسناد شما را با آقای مجدی ما نشان بدیم آقای مجدی افرادی که به تازه استخدام شدن در حال دیده میشه با توجه به صحبت هایی که شما داشتین که افراد باید تجربه داشته باشن تخصص داشته باشن بتونن شب و روزانه کار بکنن به خاطر پیشبرد پروژه های شما اما این افرادی که به تازگی استخدام شده در اسنادهاش آقای احمدی بر ما آوردن همه اینا سنش در او حد نیستن که بتونن شبان روزه برای شما کار انجام بدن و پروژه های شما را به پیش برن این قضاوت اگرچه من انجام نمیتونم اما شما میتونین که یک بار این اسناد را مشاهده بکنین و پاسختان بتین بر ما باز هم میخوایم تاکید بر ازی بکنم که اداره عملیاتی یک اداره متفاوت از چیزی که شما فکر میکنین یا این متفاوت بودن شما به همین است که یک فرد کهنسال بیارین و به جای کسان دیگر استخدام میکنین و بهانه شما هم همین باشه که اینا نمیتونن کار بکنن ما همراه یکی از کهنسالا در بر خریداری چیزی رفتیم باور کنین شرکتی را که ما بر خریداری رفتم گفته ای 4 نفر از افغانستان ما در کتابچه‌ام ثبت نکنم که ای میایه از پیش ما
جنس یا مال میبره و از پیش ما چیز توقع و تقاضا نمیده. مگر اینا توقع و تقاضا داشتن، معاشاتی که اینا دریافت میکنن هر کدام از این رو ببینین از 50000 افغانی گرفته، 35000 افغانی تا 40000 افغانی شما معاش میتین بر از اینا، در حالی که این 69 تن که به گفته خودشون از 5000 تا 8000 افغانی معاش داشتن. آیا با این معاش اینا نمیشد شما کار به پیش ببرید؟ یار ما امی عالم معاش میگیرن از ما، اما شما با تفاوت خیلی زیاده. یک فرد 50000 معاش میدین، اما یک فرد دیگه که 30 سال کار کرده در این نهاد 8000 تا 5000 افغانی. ببینین ما قبلا هم گفتم که اصلا بنایی در حالت ورشکستی بود. قرار بود بنایی اگر واقعا چیزی را که انجینیر صاحب میگه اگر این واقعیت میداشت، چرا قرار به این بود که بنایی برای سکتور خصوصی واگذار شود؟ همی دلیل شی بود که کار صورت نمی گرفت. شما اصلا اصلا نمی بزنین آقای مجدی پاسخ را که شما میتونید قناعت بخش. ببینن اینمی بنایی را اینمی روی سفید بنایی را به پای استاد کرده. این روی سفید بنایی را نتونستن. قرار بود بنایی بره به سکتور خصوصی بره. اگر شما معاش اضافه بر از اینا میدادین که 50000 تا 35000 40000 به اینا میتن، شاید اینا میتونستن کار را بر شما انجام بدن که در حال حاضر شما میخواین امره. امیره نتونستن. بله تشکر. مگر یا تونستن و امروز و اینا تونستن کار بکنن. بیشترین پروژه های بازسازی را اینمی امی که شما بر سنه ایران میبینین از طرف ازیاب در تمام ولایت افغانستان. تشکر از شما. تشکر آقای احمدی، خیلی کوتاه جواب شما را میداشته باشم که بالاخره شما پس از این چی خواهد کردین با این دلایل و با این صحبت هایی که آقای مجدی دارن؟ ما خو یکی خونی مردمی که گرفته اینی اصلا سوادم نداره. بله اینیا را گرفتن از شرکت های خودشان است که نه به مپیت به خودشان برسه. بله از جستا و کاری بشونه. خب اکنون شما چی میگین؟ ما پیش موین صاحب عبدالرحمن عطاش رفتیم در کس دورلمون ما را نموند. در خیمه لوی جرگه رفتیم ما را نموند. زنگ برشون زنه گو برو پیش رئیس بنایی گفت زد. ما پارلمان رفتیم. از پارلمان یه مکتوب برشون آوردم قبول نکرد. دو صندوقت. از کمیسیون سمی شکایت یه دارمور برشون آوردم قبول نکرد. از وزارت امور کار اجتماعی برشون آوردم قبول نکرد. از اداره لوی سر از اداره کمیسیون سمی شکایتی چی برشون آوردم قبول نکرد. بله. اگر ما ناکاره بودم، ما تخصص نداشتیم، ما ملامت بودیم. بله. ما دوز بودم، مرا با چراندولی معرفی میکرد. چرا مرا علاقه بودیم؟ مجزا باید نمیکرد با چراندولی معرفی میکرد. تشکر آقا. اینی مکتوب را یکی شما را چیز نکرد برشان گفت که این مردم را بگیر نکرد. و کارش ما را انجام نداد. یک موضوع دیگر یادواری میکنم. یک موضوع این میست که تشکیل ما در جوزا آمده، تعینات ما در اسد آمده. همین دو ماه ما در کتیم مردم کار کردیم، ماش مستحق هستیم. همین دو ماه ماش ما را کتیم مردم یک جا بار ما نداده. از ما روزی اولاد ما را گرفتن، ما را 5000 داده. به این مردم 60000 70000 داده و ما مردم همین دو ماه ماشی که مستحق هم ما را نداده. تشکر. سپاس از این که با ما زرفتین. خیلی سپاس از شما.